دقت کنید من داخل سرچ باکس میام می نویسم مثلا یک میذارم، هم کیسه خواب معمولی برای من میاره هم کیسه خواب سفری. اوکی، این میشه هیستوری که من سرچ کردم. این حالا پیش‌فرضای خود کرومه که به من نمایش میده. به این میگن یادآور یا هیستوری کروم. روی 3 نقطه میزنم، میام داخل هیستوری و روی هیستوری میزنم که برام باز بشه. میخوام تاریخچه مرورگرم رو باز کنم. یک سایتی بوده، یک دیتایی وارد کامپیوتر شده، کامپیوتر مال من نبوده، این دیتا وارد شده، میخوام هیستوریش رو پاک کنم که نمونه روی این سیستم. میام داخل هیستوری سمت چپ، اینجا که حالا لیستش رو میبینم، هر کدوم که مد نظرم هست رو میتونم اینجوری انتخاب کنم. سمت راست بالا به حالت دیلیت در میاد، حذفش کنم، یا نه میتونم بیام روش همینجوری بزنم و ریموو فرام هیستوری رو بزنم و از هیستوری من پاک بشه. میتونم بیام دیلیتینگ بروزینگ رو بزنم، دیلیت بروزینگ رو بزنم. دیتاش رو 2 بخش داره، یه پنجره باز میشه که 2 بخش داره، هم بیسیک داره هم ادوانس. راجع به هر دوش صحبت خواهیم کرد. یه تایم رنج داره، میگه تو چه ساعتی، تو چه بازه‌ای این هیستوریا از کامپیوتر حذف بشه. مثلا من 1 ساعت پای این سیستم که مال خودم نیست نشستم، میگم تو 1 ساعت اخیر رو پاک کن. بالاخره هیستوری شخص شاید نیاز داشته باشه رو سیستمش بمونه. من اون 1 ساعتی که مد نظر خودم هست رو فقط حذف میکنم. یا نه میتونم بگم 24 ساعت 7 روز 4 هفته یا برای همیشه اینها رو پاک کنه. میتونم انتخاب کنم که در واقع چه مواردی از سیستم حذف بشه. بروزینگ هیستوری اون مواردی که من سرچ کردم رو برای من حذف میکنه اگه تیکش روشن باشه. کوکیز اند آدر سایت دیتا میاد، حالا اون تبلیغات و بهینه‌سازی ها و رمزها و پسوردهایی که داده بودیم به سایت های مختلف رو حذف میکنه. کش ایمیج اند فایلز میاد، اون میزان تصاویر و فیلم ها و ویدیوهایی که هر محتوایی که ما دانلود کرده بودیم به صورت آنلاین تحت وب رو برای من حذف میکنه. روی دیلیت دیتا میزنم و همشون حذف میشه بسته به انتخابی که دارم. هر کدومم نخواستم روی این تیک که بزنم خاموش یا روشن میشه. یه دونه ادوانس هم داره که با جزئیات بیشتر این کار رو انجام میده. میگه اگه بخوای بروزینگ هیستوریت رو پاک کنی، یعنی چیزایی که سرچ کردی رو پاک کنی، 37 موضوع رو سرچ کردی میتونی پاکش کنی. مواردی که دانلود کردی اگه میخوای حذفش کنی، یه دونه آیتم بوده میتونی انتخابش کنی. توی 22 سایت کوکی و دیتا وارد کردی که اگه بخوام حذفش کنم زیرش نوشته تعدادش 230 مگابایت حدوداً حجم فیلم و عکسایی بوده که تحت وب برای من دانلود شده و ما بقیش تیک نداره که اگه بخوام میتونم تیک ها رو بزنم. که برای مثال دیدید مثلا الان زده اوتو فیل فرام دیتا، مثلا شما یه سایتی وارد میشه یه ایمیل بهش میدید دیگه تموم میشه، دفعه بعدی وارد اون سایت میشه ازت ایمیل نمیخواد، فقط میگه تایید کن که با همین ایمیلی میزنی و دوباره وارد میشه. این میشه همون گزینه که اگه بخواید میتونید حذفش کنید یا حذفش نکنید. پیشنهاد میکنم اگر سیستم غریبه بود این کارو انجام بدید، حالا برای سیستم خودتون هم که این موارد رو یاد بگیرید خوبه. یا مثلا این پسوردن آدر ساین این دیتا، بعضی وقتا وارد یه سایتی میشید ثبت نام میکنید ذخیره میکنه دیتا رو و دیگه نیاز نیست دفعه بعدی بهش پسورد بدید، همونه. پیشنهاد میکنم اگر سیستم شخصی هیچ وقت پاک نکنید، بذارید دیتاتون رو داشته باشید، یا اگر هم میخواید پاک کنید حتما روی یه کاغذ دیگه نوشته باشید که دچار دردسر برای بازیابیش نشید. این موارد هر کدوم که مد نظرتونه تایم رنج رو توی ادوانس هم دارم، میتونم انتخاب کنم. هر موردی که مد نظرم هست رو تیکش رو میزنم یا تیکش رو ور میدارم و گزینه دیلیت رو که بزنم که من این کار رو انجام نمیدم حذف میشه و هیستوری مرورگر من کلاً پاک میشه با این روش.